سلام دوستان، رضا عباسی هستم. به کانال یوتیوب من خوش اومدید. امروز میخوام براتون یکی از معروف ترین و محبوب ترین گیم بالای موبایلی بازار معرفی، آنباکس و طرز کارش رو بهتون نشون بدم. بریم با هم ببینیم این محصول چیه. قطعا این گزینه چیزی نیست جز OM6 DJI. اسمو موبایل 6 یکی از معروف ترین و محبوب ترین گیم بالای موبایلی بازار هست که به خاطر خیلی از گزینه‌هایی که توی این محصول وجود داره بین کاربرا خیلی محبوب و معروف شده و به برندهای دیگه ترجیح میدن این محصول و از اون استفاده میکنن. دوستان در ابتدای توضیح کوچیک خدمتتون بدم اسمو موبایل در دو ورژن تولید شده و روانه بازار شده. اسمو موبایل 6 و اسمو موبایل SE. تفاوتشون هم توی این هست که اسمو موبایل 6 محصولی که اینجا دارید میبینید یه حالت مونوپاد شکل داره که توی تصویر بهتون نشون میدم و تفاوت خاص دیگه‌ای با اسمو موبایل SE نداره. بریم با هم آنباکسش رو ببینیم. خب دوستان بریم ببینیم داخل جعبه اسمو موبایل 6 چیا هست. اول از این قسمت این پلوم باز کنیم و جعبه گشایی. خب توی درب جعبه یک سری توضیحات داده که اپلیکیشن رو باید نصب کنیم، طریقه باز کردن قفل‌های گیمبال، طریقه چسبوندن این هولدر و استفاده مونوپادش. ببینیم توی جعبه چیا هست. خب این قسمت که احتمالاً دفترچه و این ماجراها هست. این هولدری هست که به گوشی متصل میشه. سپایه دستگاه و خود دستگاه. خب دوستان توی این قسمت هم یه دونه کاور حالت مخمل داره که جنس فوق‌العاده داره برای نگهداری این هم که دفترچه ها و برچسب و این ماجراهاش هست. دوستان یه چند تا از این ابرهای کوچولو که حالت ضربی گیر هم دارن موجوده که میتونیم روی جاهای مختلف دستگاه بچسبونیم که وقتی که دستگاه رو جمع میکنیم بازوهای دستگاه به هم دیگه برخورد نکنن و دستگاه رو زخم کنن. بریم با هم راه اندازیش کنیم و طرز کارش رو ببینیم. خب توی آنباکسش دیدیم که یه دونه سپایه داره و خود دستگاه هست. سپایه رو زیر دستگاه میبندیم و به این حالت قرارش میدیم. ابتدا قبل از اینکه دستگاه رو روشن کنیم باید قفل این بازو رو باز کنیم. اینجا میبینید که علامت قفل رو برامون زده که توی چه حالت قفل هست و توی چه حالت باز هست. این بازو رو به این حالت باز میکنیم و این بازو رو به این حالت میاریم بالا. اتوماتیک دستگاه خودش روشن میشه. مرحله بعد اتصال این هولدر به گوشیمون هست. زمانی که میخوایم این هولدر رو به گوشی متصل کنیم یه نکته رو باید مد نظر داشته باشیم. این قسمت این علامت رو که میبینید باید لنز گوشیمون رو به سمت این فلش نصب کنیم. یعنی اگر این گوشی ما هست باید به این حالت نصب بشه، لنز گوشی به این سمت باشه و به سمت دیگه نباشه تا زمانی که روی دستگاه متصل میکنیم به صورت استاندارد و تراز و گیمبال ما استیبل باشه. این قسمت یک زائده وجود داره که روی این گیره هم اون زائده وجود داره. این دوتا باید بر هم منطبق باشن و ما زمانی که این هولدر رو به دستگاه نزدیک میکنیم به صورت اتوماتیک حالت مگنتی داره و روی دستگاه خودش میچسبه و میبینیم که دستگاه آماده به کار میشه. البته قبل از اون باید نرم افزار رو روی گوشیمون نصب کنیم و به وسیله بلوتوث گوشی ما به گیمبالمون متصل بشه که طرز کار اونم بهتون نشون میدم. نکته بعدی که باید دقت کنیم، اجازه بدید من گیمبال خاموش کنم. نکته بعدی که باید دقت کنیم، ببینید این شیار همونجوری که گفتم باید روی این حالت قرار بگیره.
اگر زمانی که ما میخوایم اینو متصل کنیم درست این اتصال صورت نگیره، گیمبال ما تراز نمیسته. باید حتما دقت کنیم که اینها بر هم دیگه منطبق باشن. ببینید ما اینجا روی این صفحه چند تا چراغ داریم که یکیش مربوط به شارژ دستگاه میشه. زمانی که ما شارژر رو به دستگاه متصل میکنیم، این چراغ در رنگ‌های مختلف برای ما ظاهر میشه. اگر چراغ ما به رنگ قرمز چشمک زن بود، یعنی درصد شارژ دستگاه ما زیر 5% هست. اگر به رنگ قرمز بود بدون چشمک زدن، یعنی شارژ دستگاه ما بین 5% تا 20% هست. اگر به رنگ زرد بود، یعنی درصد شارژ دستگاه بین 20% تا 60% هست. اگر به رنگ سبز بود، یعنی درصد شارژ دستگاه بالاتر از 60% هست. این کلید ام که اینجا می‌بینیم دوستان، با هر بار فشردن این مودهای گیمبال ما تغییر میکنه و ما میتونیم روی مودهای مختلف اینو بذاریم برای انجام حرکت‌های مختلف. این کلیدی هم که اینجا میبینید علامت قرمز رنگ روش هست، کلید رکورد ما هست که زمانی که گیمبال ما به گوشی متصل باشه دیگه کار رکورد و کار پوز یا کار عکس گرفتن با این کلید انجام میشه. این علامتی که اینجا میبینید با یک بار فشار دادنش بین دوربین های گوشی سویچ میکنه، یعنی که میره روی دوربین پشت گوشی و روی دوربین سلفی گوشی. و اگر دو بار اینو پشت سر هم فشار بدیم میبینیم که حالت گیمبال تغییر میکنه برای عکس برداری یا فیلم برداری به صورت افقی و عمودی. اگر مجدد دو بار اینو فشار بدیم، گیمبال ما برمیگرده به حالت اولیه. این جویستیکی هم که این قسمت قرار داره، با چرخوندن این میتونیم کار زوم کردن روی تصویر رو انجام بدیم و اگه یک بار اینو فشار بدیم داخل، از حالت زوم برمیگرده روی حالت فوکوس دستی و میتونیم با چرخوندن این به سمت بالا و پایین کار فوکوس کردن رو انجام بدیم. با یک بار فشار دادن این کلید حالت اکتیو ترک ما فعال میشه و چهره سوژه رو شناسایی میکنه و اون رو تعقیب میکنه. برای کنسل کردنش هم یک بار دیگه که اینو فشار بدیم از حالت اکتیو ترک خارج میشه. میتونیم هم با حرکت دادن دستمون روی صفحه گوشی و انتخاب یک قسمت حالت اکتیو ترک رو فعال کنیم و با زدن ضربه در بالایی میتونیم اون حالت رو تغییر بدیم. اگر که ما این جویستیک یا این کلید رو دو بار پشت سر هم فشار بدیم، گیمبال ما توی هر حالتی که باشه برمیگرده به حالت اولیه و حالت استاندارد خودش. و اگر ما یک بار اینو فشار بدیم و نگه داریم، حالت لاک هست و گیمبال ما قفل میشه و بازوهای اون دیگه حرکتی رو انجام نمیدن. بریم ادامه توضیحات رو روی نرم افزار گوشی خدمتتون عرض کنم. دوستان میریم برای نصب نرم افزار. اگر از سیستم عامل iOS استفاده میکنید که میتونید راحت از اپ استور دانلود کنید، ولی اگر که از سیستم عامل اندروید استفاده میکنید، این نرم افزار توی گوگل پلی پیدا نمیشه و بهترین جا و امن‌ترین جا اینه که از وبسایت رسمی خود DJI نرم افزار DJI Memo رو دانلود کنید. خب با یه سرچ وارد سایت DJI میشیم. این پایین برای ما نوشته که نرم افزار DJI Memo کدومی که از دستگاه ها رو ساپورت میکنه. برای دانلود کلیک میکنیم و نرم افزار رو دانلود میکنیم. خب دوستان، نرم افزار رو ما دانلود کردیم، نصب کردیم، وارد نرم افزار میشیم و یک سری دسترسی ها میخواد، دسترسی ها رو انجام میدیم و صبر میدیم تا نرم افزار لود بشه. خب نرم افزار ما نصب شد و داره یک سری اطلاعات رو ما میده. دوستان این محیط نرم افزار هست. کافیه که ما الان گیمبال رو روشن کنیم و گوشیمون رو روی گیمبال قرار بدیم. با هم دیگه بریم ببینیم. خب دوستان، ما گوشی رو روی گیمبال قرار میدیم و گیمبال رو روشن میکنیم. من بیام توی این حالت که بتونیم ببینیم. گوشی رو ما روشن میکنیم. خب دوستان، یک سری دسترسی ها میخواد. لوکیشنمون رو باید فعال کنیم. دسترسی ها رو بهش انجام میدیم. بلوتوث دستگاه رو باید روشن کنیم. بلوتوث گوشیمون رو روشن میکنیم. یه سرچ میزنه و خودش ببینید دستگاه رو برای ما پیدا میکنه و کافیه که با یک کلیک پیر میکنیم و
کانکت میشه. مجدد دسترسی ها رو بهش میدیم. به میکروفون ما دسترسی میخواد، به دوربین ما دسترسی میخواد و استارت میشه. و الان اوکی میکنیم. چقدر اوکی داشت و الان انجام شد. الان گیمبال ما با دوربین ما کانکت شده و خیلی راحت میتونیم کارهایی که خواستیم انجام بدیم، هر حالتی رو که خواستیم. ببینید اون حالت اکتیو ترکی که من خدمتتون گفتم، با یک بار فشار دادن این گیمبال میبینید که پیغام داد که من الان میخوام اکتیو ترک رو فعال کنم و ببینید علامت شماره‌مو زده. یک بار که بزنیم کنسل میشه. این حالت اکتیو ترکش هست. و اما با کشیدن و انتخاب کردن هم میتونیم مجدد این حالت رو فعال کنیم. الان این حالت تعقیب سوژه‌اش هست. بقیه کلیدها هم که من خدمتتون عرض کردم. پاینده و پیروز باشید.